Excuse me, where is the boarding gate for flight to London? Go straight, then turn left. Gate 12. Thanks a lot. سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به یکی دیگر از درس‌های آموزش زبان انگلیسی با فیلم و انیمیشن. تو این درس قراره که ما مکالمه در فرودگاه رو یاد بگیریم. مکالمه‌ای که حتما هر کدوم از ما روزی نیاز داریم که اون رو بلد باشیم و به دردمون میخوره. خب حالا بریم ببینیم که مکالمه چی بود و خط به خط معنیش کنیم. خب ببین دوستان، این خانومه میاد از این متصدی فرودگاه میپرسه excuse me، ببخشید. excuse me، ببخشید. ببینید اینجا excuse me که معنیش میشه ببخشید. excuse me, where is the boarding gate for flight to London? Where is the boarding gate? اینجا where معنیه یعنی کجا. کجا. is یعنی هست. کجا هست. چی؟ the boarding gate. حالا the boarding gate معنیش چی میشه؟ ببین دوستان، معنی board یعنی سوار شدن. board یعنی سوار شدن، سوار شدن به هواپیما. حالا gate یعنی چی؟ gate یعنی دروازه. gate یعنی دروازه. خب boarding gate رو اگه بخوایم با هم ترجمه کنیم معنیش میشه دروازه سوار شدن، یعنی دری که از اونجا شما وارد میشی و میری سوار هواپیما میشی، منظورش اینه. پس ما میتونیم boarding gate رو همون گیت ورود هم ترجمه کنیم. میگه where is the boarding gate for flight to London. خب ببینین کلمه بعدی که اینجا ما یاد میگیریم flight هستش. flight یعنی پرواز. اگه اسم باشه یعنی پرواز، اگه فعل باشه یعنی پرواز کردن. به تلفظش دقت کنید. flight یعنی پرواز. to London به لندن، به شهر لندن. خب بیاین از اول این جمله رو با هم دیگه معنی کنیم. میگه ببخشید، گیت ورود به پرواز لندن کجاست؟ این خانومه میپرسه. خب حالا یه بار دیگه با هم ویدیو رو ببینیم. Excuse me, where is the boarding gate for flight to London? Go straight, then turn left. Gate 12. Thanks a lot. خب یه بار دیگه هم ببینیم. Excuse me, where is the boarding gate for flight to London? خب اینجا این دختره سوال خودش رو پرسید. حالا ببینیم این متصدی فرودگاه در جوابش چی میگه. خب این متصدی فرودگاه میاد میگه اینجا go straight. واژه بعدی و واژه خیلی مهم و کاربردی که قراره یاد بگیریم straight هستش. straight یعنی مستقیم. میگه مستقیم برو. go straight به معنیش توجه کنید. straight اینجا ببینید یه G و H نوشته شده ولی اینا خونده نمیشه. این تلفظش به این شکله. go straight مستقیم برو. then یعنی سپس.
سپس بعدش مستقیم برو، بعدش سپس turn left بپیچ سمت چپ. turn یعنی چرخیدن، چرخیدن. left هم که یعنی چپ. بپیچ به سمت چپ، دروازه 12 gate 12. خب ببین دوستان، اینجا ما چند تا واژه کاربردی و مهم یاد گرفتیم. یکیش straight هستش. straight اینو بارها و بارها با خودتون تکرار کنین و اگه میشه توی یه دفتری یادداشت کنینش تا بعداً بتونین مرورش کنین. straight یعنی مستقیم. بعد واژه بعدی turn هستش. turn یعنی چرخیدن. left هم که یعنی چپ. فکر کنم left رو بیشتر شما بلد باشین. خب یک بار دیگه با هم ویدیو رو ببینیم و جواب این متصدی فرودگاه رو یک بار دیگه با هم گوش کنیم، چون این گوش کردنه خیلی مهمتره. اگه شما نتونین متوجه نشین که طرف مقابل شما چی داره میگه، زبان یاد گرفتن شما به دردی نمیخوره. یعنی اگه شما فقط نوشته ها رو بلد باشین، این کاربرد زیادی نداره. هدف از آموزش زبان اینه که شما بتونین متوجه بشین وقتی یک انگلیسی زبان داره حرف میزنه، شما متوجه بشین، بدونین اون چی میگه. هدف بعدی اینه که شما بتونین حرف بزنین، مسلط باشین. خب دلیل اینکه من سعی میکنم با فیلم و انیمیشن زبان رو آموزش بدم هم همینه، چون هدف اصلی آموزش زبان اینه که اول لیسنینگ یعنی بتونیم بشنویم و بعد اینکه بتونیم حرف بزنیم. هدف اصلی همینه. خب حالا یه بار دیگه فیلم رو با هم ببینیم. Excuse me, where is the boarding gate for flight to London? Go straight, then turn left. Gate 12. Thanks a lot. خب دوستان، اینم از درس امروزمون. اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین و اگه از این سبک از آموزش لذت بردین و دوست داشتین این روش رو، کانال ما رو دنبال کنین، چون ما سعی میکنیم که تو این کانال انگلیسی رو به این روش آموزش بدیم، چه گرامر باشه، چه واژگان باشه و چه هر چیز دیگه ای توی زبان انگلیسی میخوایم با فیلم و انیمیشن آموزش بدیم، چون کارایی بهتری داره و شما میتونین بهتر آموزش ببینین. خب دوستان، اینجا به پایان این درسمون میرسیم. تا درس بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم و بدرود.